بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در ادامه مبحث گذشته، جلسه گذشته و هفته گذشته در خدمت شما هستم. مقدمه مبحثمون به این صورت هست که ما در جلسات گذشته به تفصیل صحبت کردیم که اسباب و عوامل سعادت اصولاً اسباب معنوی هستند. بیشتر به روش تفکر و اندیشه انسان برمیگردند تا اینکه اسباب مادی باشند. به همین خاطر بسیاری از انسانها ثروتمند هستند، پولدار هستند، منصب دارند، اما احساس سعادت نمی کنند. و برعکسش بسیاری از انسانها فقیر هستند، پست و منصب دنیوی ندارند، اما در زندگی خودشون احساس سعادت و احساس خوشبختی میکنند. پس این نحوه تفکر ماست، نحوه اندیشیدن ماست، نحوه نگرش ما به زندگی دنیاست که میتونه در درون ما برای ما سعادت ایجاد بکنه و ما احساس سعادت بکنیم، یا عکسش طوری نگرش های ما منفی باشند و نگاه ها و اندیشه های ما منفی باشند که به ما احساس شقاوت و بدبختی دست بدهد. ما در مباحث گذشته صحبت کردیم که باورهای دینی، باورهای اعتقادی اگر سالم باشند، صحیح باشند، مبتنی بر کتاب خدا و مبتنی بر سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باشند، میتونند برای انسان سعادت و خوشبختی رو به ارمغان بیاورند. و گفتیم یکی از مجموعه باورهایی که به ما کمک میکنه، به ویژه اگر ما به مقتضای این باورهای خودمون عمل بکنیم، اسما و صفات پروردگار هستند. در جلسه گذشته از صفت حی پروردگار صحبت کردیم و گفتیم که حی به معنی اون ذاتی که به صورت ازلی و ابدی زنده است و زندگیش هیچ گونه عیب و نقصی ندارد، نه خوابش میبرد، نه چرتش میگیرد و نه احساس خستگی میکند، اونطوری که در سوره مبارکه بقره آیه 255 این سوره یعنی آیت الکرسی ذکر شده. در نتیجه پروردگار ما رو دعوت می کند که حالا که یک پروردگاری با این ویژگی ها وجود دارد که حی و قیوم هست، شما تنها او رو عبادت بکنید و تنها او رو پرستش بکنید. یکی از درس هایی گفتیم که از این اسم حی پروردگار میگیریم این هست که این نگرش در ما ایجاد می شود که هر اونچه که در روی زمین وجود داره نابود شدنی است، از بین رفتنی است. هیچ چیزی بقا ندارد به جز ذات الله متعال. پس باید بر او توکل کنیم و او رو عبادت بکنیم. الله متعال در آیه 88 سوره مبارکه قصص می‌فرماید که کل شیء هالک الا وجهه. همه چیز در روی دنیا نابود می شود و از بین می رود مگر ذات الله متعال که باقی می ماند. و له الحکم و الیه ترجعون. حاکمیت، فیصله از آن اوست. فکر نکنید که حالا که در دنیا زندگی می کنید هر چه دلتون خواست انجام بدید، هر ظلمی، هر ستمی، هر خیانتی، هر جنایتی، هر معصیتی به انسانها، به بشریت، به محیط زیست انجام بدید و بعد نه. له الحکم، اون پروردگاری که حی ابدی و ازلی است، حاکمیت از آن او هست. در دنیا اوست که برای شما مسیر زندگی رو تعیین میکند و در آخرت اوست که در میان شما فیصله میکند و الیه ترجعون و به سوی او بازگردانده میشوید. این باید این مفاهیم در زندگی عملی ما، در نگرش ما به حیات و هستی باید تأثیر داشته باشه، باید نقش داشته باشه.
باید بدونیم که دنیا هر چقدر بزرگ باشد و هر چقدر ما بهش دسترسی داشته باشیم نهایتاً از بین رفتنی است و اون که میماند ذات پروردگار هست و ما هم برای فیصله نزد ذات پروردگار میریم و در اونجا باید پاسخگوی اعمالمون باشیم. کل نفس ذائقة الموت ثم الینا ترجعون. همه موجودات زنده طعم مرگ رو خواهند چشید، یا به تعبیر عامیانه و مردم، مرگ شتری است که در خانه هر کس، هر موجود زنده‌ای میخوابد، بعدش بازگشت به سوی پروردگار هست. چقدر ارزش‌های اسلامی، اعتقادات اسلامی، باورهای اسلامی زیبا هستند و چقدر مسیر زندگی رو، مسیر آخرت رو، اینی که انسان از کجا اومده است، در دنیا چه وظیفه‌ای دارد و به کجا میرود، پروردگار این مسیر رو چقدر برای ما روشن کرده، چقدر برای ما شفاف کرده. خیلی از بشریت، خیلی از جهان که باورهای دینی ندارند در این موضوع گرفتارند، احساس پوچی میکنند، احساس هیچی میکنند. گاهن سر و صداشون در میاد چرا خدا ما رو در این دنیا آفریده، چه هدفی هست که ما در این دنیا هستیم، چه ارزشی دارد که ما مثلا 50 سال، 60 سال، 70 سال زندگی بکنیم و بعد بمیریم و از بین بریم. اما اسلام روشن هست. انا لله و انا الیه راجعون. ما از آن الله هستیم، بازگشت ما هم به سوی اوست. دنیا و زندگیمون هم باید به گونه‌ای تنظیم باشد که پروردگار برای ما مشخص کرده. خیلی روشن هست. سوالاتی که فیلسوفان، اندیشمندان، روانشناسان، جامعه شناسان در موردش گیر کردن و پاسخی ندارند و اصولاً چون فکرشون محدود هست، فکرشون در چارچوب طبیعت و در چارچوب دنیا هست و اصولاً متافیزیک و ماوراء طبیعت رو نمیتونن درک بکنن، نمیتونن مسیر درستی رو برای انسان نشون بدن. بخشی از انسان برمیگردد به متافیزیک، به ماوراء طبیعت، به اونجایی که پروردگار روحی از جانب خودش در انسان دمید. این هست که اسلام مسیرش روشن و شفاف هست. کل من علیها فان و یبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام. همه اون چیزی که در روی زمین هست فانی هست، نابود شدنی هست. اون چه که باقی میماند ذات الله متعال هست. هیچ کسی در دنیا جاودانه نیست. هیچ کسی نمیتواند در این دنیا بماند. پس در این 4 روز دنیا اخلاق خوب، رفتار خوب، عمل خوب، ذکر و نام خوب از خودمون بیادگار بگذاریم تا اینکه وقتی نزد پروردگار میریم روسفید و سربلند نزد پروردگار ظاهر بشیم. این نگرش رو باید در میان خودمون تقویت بکنیم. روزانه ما انسانها رو میبینیم، دوستانمون، اطرافیانمون رو، خویشاوندانمون رو میبینیم که یکی بعد از دیگری از این دنیا میروند. و ما جعلنا لبشر من قبلک الخلد. برای هیچ انسانی قبل از توی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ما جاودانگی قرار ندادیم، یعنی اون جاودان و همیشه زنده نگه نداشتیم و تو هم اینطوری هستی. افئن مت فهم الخالدون. اگر تو بمیری اونها جاودان میمونن. کل نفس ذائقة الموت. همه انسان ها طعم مرگ رو میچشن. و نبلوکم بالشر والخیر. زندگی دنیا، زندگی که شما دارید درش به سر میبرید، محل آزمایش هست، محل یک امتحان بزرگ هست. ما شما رو با خوبی ها و بدی ها آزمایش میکنیم. خوبی به شما میدیم، نعمت به شما میدیم، ثروت به شما میدیم، امکانات به شما میدیم، قدرت به شما میدیم. و این فکر نکنید که در واقع هرچه حالا که اینها رو دارید هر چه دلتون خواست انجام بدید. نه، آزمایشتون میکنیم ببینیم از این نعمت‌ها، از این قدرت، از این منصب، از اختیاراتی که به شما دادیم، از امکاناتی که در اختیار شما قرار دادیم چطوری استفاده میکنیم. و به شر برعکسش هم گرفتاری هم برای شما ایجاد میکنیم. ضرر میکنید، زیان میکنید، عزیزتون از دست میدید، گرفتار میشید، مریض میشید، دچار مصیبت میشید. این هم آزمایش الهی است. و مؤمن به هر حال نگاه خیر دارد و نگاه زیبا دارد به این
چیزها وقتی که میداند که همه این چیزها نابودنی شدنی هستند و نزد پروردگار حی قیوم میرود و پاسخش را میگیرد، به همه اینها به گونه‌ای نگاه میکند که احساس شقاوت و بدبختی نکند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که عجبا لامر المؤمن، من در شگفتم از امر مؤمن، فان امره كله له خیر، امر مؤمن همهش برایش خیر هست. اگر به مصیبتی گرفتار آید صبر میکند، اجر و پاداش میبرد، و اگر نعمتی پروردگارش بهش ارزانی داشته باشد، نعمت مال، فرزند، جاه، مقام، پست، شکر میکنه، سپاسگزاری میکند، طاعت و بندگی بیشتری میکند و باز هم پروردگار بهش اجر و پاداش میدهد. پس وقتی ما نگرشمون اینه که ما همه از این دنیا میریم، نزد پروردگار میریم، پروردگار حی و قیوم هست، ازلی و ابدی هست و در اونجا ما در واقع پروردگار نتیجه اعمال رو به ما میدهد، چرا باید ناراحت و نگران باشیم؟ پیامبر در اون حدیث دیگر فرمود مؤمن دچار هر مصیبتی بشود باعث کفاره گناهانش میشه، باعث اجر و پاداش میشود، حتی اگر خاری به پایش بخلد. چقدر انسانی که یک چنین باور و چنین اعتقاداتی رو داشته باشد در دنیا احساس خوشبختی میکند. پروردگار میفرماید و نبلوکم بالشر والخیر فتنه، ما با خوبی ها و بدی ها شما رو آزمایش میکنیم، می آزماییم. و الینا ترجعون، و باید بدونید که سرانجام بازگشت شما به سوی ماست و سرنوشتتون رو این تعیین میکند که در این دنیا که شما رو دچار امتحان کردیم، امتحان خوبی کردیم، امتحان بدی کردیم، شما چطوری حرکت کردید؟ شما قبول شدید یا مردود شدید؟ امیدوارم الله متعال در روز قیامت همه ما رو قبول بگرداند. امتحان بزرگ. ببینید وقتی ما بچه‌هایمون در آخر ترم، در آخر فصل، در آخر سال امتحان دارن، یا در آخر یک دوره تحصیلاتی مثل دوره ابتدایی، دوره راهنمایی، دوره دبیرستان امتحان دارن، میخوان دیپلم بگیرن، ما خیلی دعا میکنیم، خیلی خوشحال میشیم که یک نمره قبولی بسیار خوبی بگیرند. زندگی سراسر یک آزمایش هست و سعی بکنیم که نمره قبولی خوبی بگیریم. پروردگار میفرماید و ما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل، محمد نیست مگر پیامبری که قبل از او پیامبرانی گذشتند. یعنی صرفا یک پیامبری است که قبل از او نیز پیامبرانی گذشتند. افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، اگر محمد بمیرد یا کشته شود شما به پشت سرتون برمیگردید، یعنی کافر میشید و دیگه دین خدا رو رها میکنید. و من ینقلب علی عقبیه فلن یضر الله شیئا، کسی که برگردد کفر بکند به خدا ضرری نمیرساند. و سیجزی الله الشاکرین، و الله متعال انسانهای سپاسگزار رو دوست دارد، جزای خیر، پاداش خیر بهشون میدهد. در نتیجه این نگرش رو سعی بکنیم در زندگیمون حضور داشته باشه. نگرشی که هممون از دنیا میریم، دنیا محل آزمایش هست، نزد پروردگار میریم، آیا در این آزمایش قبول شدیم یا مردود شدیم؟ پروردگار حی هست، از خاطرتون نبرید. زنده ای که ازلی و ابدی است، زنده ای که در حیاتش و در زندگیش هیچ گونه عیب و نقصی وجود ندارد. و بعدش در حدیث دیگر از سهل بن سعد رضی الله تعالی عنه اومده که جبریل علیه السلام خدمت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم اومد و گفت یا محمد عش ما شئت، ای محمد هر چی میخوای زندگی کن، فانک میتون، نهایتا خواهی مرد. و احبب من شئت فانک مفارقه، هر کسی رو هم خواسته باشی، دوست داشته باش، سرانجام ازش جدا میشی. و در ادامهش فرمود و عمل ما شئت فانک مجزی به، و هر چی میخوایی عمل کن، ولی باید بدونی که پاداش عملت رو و سزای عملت رو میبینید. و بعدش جبریل امین علیه السلام فرمود که بدان ای محمد که شرف مؤمن نماز شب هست و عزه استغناؤه عن الناس، و عزت مؤمن
در این هست که در واقع از مردم بی‌نیاز باشد، استغنا داشته باشد، بدون ضرورت، بدون نیاز نزد مردم نرود و دست نزد مردم دراز نکند. این در واقع یکی از اون درس‌های حی هست که ما میگیریم. درس دیگری که ما میگیریم این هست که این دچار اشتباه نشیم وقتی که میگیم فلان انسان حی هست، فلان موجود زنده هست و وقتی میگیم پروردگار زنده هست اینها شبیه به همن. نه، اینها شباهتی ندارن با یکدیگر. لیس کمثله شیء، هیچ چیزی در ذات و صفات خودش مانند پروردگار نیست. بله ما هم زنده ایم و پروردگار هم زنده است، اما زندگی ما، بارها در این مطلب من گفتم، زندگی ما با زندگی پروردگار زمین تا آسمان تفاوت داره. فقط تشابه اسمی بین حی زندگی ما و زندگی پروردگار وجود داره. همون طوری که در سایر صفات پروردگار که اومده اینطوری است. وقتی اومده که بل یداه مبسوطتان، دو دست خدا باز هستند، آیا علیاذ بالله دستهای خدا و دستهای ما مخلوقات شباهتی دارند؟ خیر. ذات پروردگار با ذات ما شباهتی دارد؟ خیر. صفات پروردگار با صفات ما شباهت دارند؟ خیر. اینی که دو چیز شبیه همدیگر هستند از نظر لغوی، از نظر لفظی، مثل زنده بودن ما با زنده بودن پروردگار، معنیش این نیست که یکی هستند. اینو هم داشته باشید. و وقتی که در رابطه با الله متعال میگیم که الله متعال متصف به حی هست، یعنی این صفتش صفت ذاتی است، هرگز ازش جدا نمی شود. هرگز در این صفت پروردگار نقصی ایجاد نمی شود، مثل خیلی از صفات دیگر پروردگار، مثل قادر بودن، مثل خالق بودن، مثل همه اکثر صفات پروردگار که ذاتی هستند. یک نکته دیگری که در رابطه با اسم حی پروردگار وجود دارد این هست که علامه ابن تیمیه رحمه الله میگوید که اسم حی مستلزم تمام صفات کمال پروردگار هست. به همین خاطر علامه ابن تیمیه رحمه الله میگوید اون اسم اعظمی که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند وقتی با این اسم پروردگار را صدا بزنید به شما عنایت میکند و دعا بکنید اجابت میکند، اون اسم حی هست. گرچه عرض کردم در جلسات گذشته که علامه ابن قیم جوزی رحمه الله معتقد است که اسم قیوم هست که در کنار یکدیگر در آیات متعدد اومدند. پس پروردگار ما حی هست، دارای صفت ازلی و ابدی است و لازمه این هست که ما او رو فقط عبادت بکنیم و عبودیت و بندگی از آن او باشد. و چون کسی دیگر، چیزی دیگر، مخلوق دیگر در جهان وجود ندارد که حی باشد مثل پروردگار، یعنی حیاتی ازلی و ابدی و بدون عیب و نقص داشته باشد، پس هیچ کس و هیچ چیز دیگر رو عبادت نکنیم، بر او فقط توکل بکنیم. وقتی دارای چنین ذاتی هستیم و بدونیم که همه چیز در دنیا از بین می رود به جز ذات پروردگار، وقتی که این گونه هست نگرش ما به دنیا این باشد که نزد پروردگار میریم، دنیا محل آزمایش است، چه به ما خوبی رسید و چه به ما بدی رسید ناراحت نشیم و احساس شقاوت نکنیم، چون تا زمانی که مؤمن هستیم پروردگار به ما اجر و پاداش میدهد. از اینی که ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر خدا یار و نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.